سلام خوبی؟ معلم این عرصه و مدرسه هم بر مشهور و روستاتی این حالم گفت که دنی طرف واسه خبر سرکارش از اون بحثا نبیکاری من یک کارگاه تیرچه بلوچی کاری کنه همه چند روز جوری بیان که ساکارش هردمون زنجیست مجبورون دخون برندش حالا کرا بسیکنم این رو درس بخونه خمام برم نبا ازار کاش حال دایم خوب لعبه میرافتی کنم چند روز فیسی که برم مدرسه حالا باید برم یه جایی دا ثبت نامش کنم ندارد شهر نشهست حالا تا مدرسه تعطیل کنه همون برم برمش کلید اندام املوچی کلید هونه نه ده خوشم کار شد طبعا اساسا لبرام یک لباس الو سلام خوبی آقا حسن ممنون سلامت بله نامش بیمونه می آجای دیوار سویتا من سی خود خب ما 6 ماه داشتی تری 6 ماه کاسی خاطر می دوید گم خبرم او رو پرستارش و گم انتقالش بخوام بدن مثلا بیارش روستا آدم او رو تیش واسون تا بهتره واسو تبیان سی خاطر همین 6 ماه دامش معلوم البته اجازه میکردم که برم همیسو معلوم هرخواستی همیرنو سلامت خدا محسنه یگاه خامنه تأجارك هانو راستگی هان من آجای دیوار قدیمش دوش استیران نامن آجای بیا تانیه لما بیدش دامن مامورم سیر راحت نه تا چندی باید او رو بر اصفهان بود
داری زد ممکنه محسن بود bir saatte yani donduğuma. Moram oyuna bu ara rezine. قرار باید برم دونی باید برم و گلمی و روستا انو دوباره از این طرف بیام برم بیمارستان خیلی طولی چشه Sen ben hadi gidecek. Aussi خواستم کنتر برخورد کنم تا واسه بخوابی بنام گیتسی برنزه دوشای برام بیمارتون هیچ چند نخرد مثل اورتو واپس چون یخچال دیرم و 20 ساعت ساره چیه؟ خوشو باشه با اجازه این آگهل نایبین میدی وردیم شون ها دوشی رام بیام بونگا بله بفرمایید بخاطرم دیگریم داریم بیمارمون نامش به دیوار نامش به بونگا درست یا هنگاه هیچ که 6 ماه قوی نکنی بفهم نه شد باشه یالا میخواه زمین نکشی نه نخواه دست در نکن زمین نکشی نه حالا فهمت تای تیلی نیستی نه من موقعی که بردم تو بیمارستان خب حقیقتش باید این بس مونو دقیقه زنگ زیگه پیل خام اینا من بیمرگش کم حقیقت هرچی هم زنگ میزه بهش نگم میشه یکیتون اینو گم بیکارم هر روز زنگ زیگه پیل خام من حقیقت نیامش دستی اینو بس مونو اینا بس کچی کم داشتیم با هم حالا بمانه دستی همیو من نرم چند روز کیم اصلا پاتی دیم نمونه ریکی دوست دارم چند وقت حالا ایده‌ای که تو داری شمرم داشته بشه اصلا نون دونی یا نه اما دوش خواست
چه بی باترام بیمارستون خواستم قضیه نسید بگم هگم بگم نگم گم بگم دوباره میلا گستم یا نمیجره نگم من خوم عذاب وجدان داشتم این خاطر که گل لیلا نخبرش داری لیلا نخبرش داری سی خاطری خواست بیاودین ما چه برای بچه نوی لیلا بسون بوده خواه؟ چی؟ دوید امساش داشت لیلا خش وای سرا من سردر کنیم اگه روزی هلالنا همین راز درام دیوار هموز تالا سرقت درد میکنه اما دیم کن نه دروی کنه لیلا خش دویشینان و جوش بحث کردن افشین دیگه میلا فاطمه داری کنه خانان دنیا نه افشین؟ ها اصلا خب من خبر ناره پس چیزی دیم سیما نگویی نه نه حتما نیخواست چه برگردین که یه دوباره اصلا دیمینه اصلا با من مطرح نکی چی ایگو فاطمه نخوام نظرم لیلا مخالف بیاد چی؟ نه دستی همی زرچن زون بسنه بیسا سرا ایسخش همون کار خش همون بچه سلام چی کارش؟ همون افشین بیسا سرا افشین؟ افشین خود سربازیه خدمته اوما بیازارم مرخصی اصلا سیما هیچی نکنی نه ما فکر کردم الان توی دیشکن زندگی کنه نه زون بسایی ما بیشتری نمون والا دست هفته که همین منمی عشق کرده زندگی که متاعتن رو هم و دینه گشتم من یه در پیداش کردم که برن سراغش ران در آوازی کنم تا دوید همین پشت در آسار تماسایی من تعقیب کرده که موکو اوممه ایسا اومه چی یعنی باید برن تی لیلا چه گم بخوام بتنای بسونم من دستی خاطر میو زنگ زمه لیلا گونی ترم بیان سراغت ای ترسون بیا ها بتنار بسونه در درسته دیشته ده زنگ گونی ترم بیان بچی حالا هم با همین تلفنی در ارتباطی منده هنون والا کن حالا معنی خوصی برداری سرمون زندگی آدرسش هم همین میخوام درست نانو کوینه همین اشکافته بالای بیمارستون هم مورو به نظرم برای هم مورو سراخشون ده هوا هم سرده برای هواشون بردا بیارشون اریخه اونه مویه شرط اونه نیدم اداره که برای خانواده تبیری نه که بخیر بیای خدوی تیره بحث کی دیمی کارگیره که ما هیچی نگو بله حالا هم سرام ایقدر دردم ایکنه که فقط شو چه سر منو سر بالش میره نم تیری چش همین تازه خود دید سرام یه هوا دردی دیم چه کاری کرده که ما خب من خبر نه دویتی آتش بلاییه فاطمه هم نیست نه ما فاطمه نماله خواهی اصلا ما خونمون نرم اصلا هیچی با ما نگو ما یه چند روز یک خونه که رفیقه نمیم نه والا کار و دوار خشن چیزای از سرار باید ایگی تیمیدی حالا همو اونه مشیش ماه خوام رو ازاره بله اگر ایتری تا انی تری همه نام شو بونگا تا همو بونگا اون خوید دوش شو بی فکر کنم ده دیر موقع بیم می برنامه دیوار دیومش ولی هم کن نخوشه و اون روز که منتنه دیومه رای برایی اتفاقا مهم ده بونگا لیگه هستم جز مونه پس ایسه سیم نگوی آخه من ده بیام هر خواستم بگم بلیمش نمیش ده هلا که دوی من خواهم منتقل کنن اصفهان مجبورم گو هم برن او رو پرستارش تا چه بخوان عملش کنن بیارن شمال همو تا 5-6 ماه تا حالش خوب بوس بیام بیرون یعنی دیگه تفان انتقال به نورم؟ ها اونگه بیره فوهی ناله خدا شکر من دست خالی حالو من او رو خوش یه بر ایالی داره چند روزن که بیمارستونه هم ایده ساکار میزنی زنی که بیا سر کار من باید برو خون برندش ما این هم پروندهش هستیم که برنش ما روستا او رو برده مدیر
رته میدیر میبکول اینجا وای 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 همون روز بی که مده خودخودی در جریان چطوری بکنم خواهم را یه کار یه حالی چی خواهم که یه زندگی قشنگ درست حسابی آبرومندی داشته بود. بله کاربار خوبه؟ بد نی خدا را شکر. عالی. الحمدلله. و ماشین مو پیاده کنم؟ ماشین از یه دم در بر ماشین شرکته. ماشین کوتاه کیسو؟ نه ماشین همین صحبت همین دوستم که سر پشت شرکت ما شرکت امانت ویدیو بردش. فکر کنم مال خطه گمسه و از اوضاع زیر ماشین سیر فیس چیه؟ نه الان زیستی ما ماشین همی سونیم خدا بزرگی ماشین و الان جریانی ساختمون تو کیلومتر اجاره چطوریه؟ قشنگ ایبو متوجه کنی نفهمست دار 6 ماه نامشی با سیویر من همین خشونه دست بشون اینو چون میخوام چون جای نارم چون بورمشون همین مبله خوام بمیشن زار وقت پخش کرده همین ما خود خواهی دونی ما حقیقت خانته دیمینه نرم حوصله جرا بس اصلا ندارم تو بهتره از زندگی ما با خبری حالا اجارش چطوریه؟ اجارش هم هی با اکی نارم الان چقدر نرخم بدونیم متوان چطوریم پرداخت کنیم تو الان با وسیلت همه شخه بشه یعنی هیچی میبری رو؟ نه مله خام را اسپان بیمارستون او رو وسیله برام کرو کرمخی برام و تزینه حالون بروست الان هم بخاطر که 6 ماهه رن چی نیستون و همون اجاره نفقت نیستون یعنی اجارت بیشتری هم بخاطر دستم تنگ انده هم اجاره چی نیسته الان نه کار دارم نه حالی یه چی او را هم که خام را پرست دارده خب باید چی من دستم بود باید پیلی داشته بود خرجش شهر غربت هم پیل لازمه هرچی دستی خاطر همیو رن نیستون و اجارش هم هرچی بونگا گو مو یه چی کمتره دستتون در الان همه باید برم ساعت 4:30 و بیردم الان گوی بچه این کوین گوی همین اینجا بالا بیمارستون ایتا که لیلا که برزون همون طرف مو اش کفتن بالا بیمارستون اصلا همون دیش چی نگوید من اصلا تعجب کنم اصلا نیشنم هیچ چیزی من نگو من الان تازه یشتم بالا مخمارات خالق گمپت سال دوشتی نونو هونه مال افشینه ارس افشینه خازن رسونه دلیلا با عبر زانا ریدم هم دیتی نگم حالا هم ده الحمدلله خدا مواد ده نه کنارا بله همون موقع که خستم خواهدم که اصلا کاره ده خدایش هم مواد ده کنار ده اشتباه تو هم پی بردین که آقا اشتباهه هم تو اشتباه کردی هم تو اشتباه کردی برجه رسال اون از زنده تو بچه داری هی بیشتر خطونه خندون میگی بابا کلیده دست کلیده یه دستش ادام بونگا یه دستش هم همیرنه من در دارم ولی به یه شرطی ده مثلا چه شرطی؟ یکی واقعا برای گنبات زنبت باشه اینه قول بتونیم خیالتون راحت فقط یه سوال و ایمان خوب قضیه از درازه ایمان نه یایره مزامونو بسو نه هیچ سامی دوه هونه ناره یعنی در دادگاه سا قضیه همون که باردو دست بارو پس بیتونه و زور اینه و بیسته خب درست خب سر همون قضیه بله در دادگاه این بره که مستم شخوریم ماهی 10 میلیون روز حسابه بیشتر از این خاطر همی خواهم ازاره چون 10 میلیون چون این ماه روز حسابش رایتون شد حساب این بیمارستون داریم گل لاغر این ابلو ازاره که هم پیرمن ابلو هم درست دست ما خالی نبود ها بفرم دستتون در نمید چی بیدر خدمت شما
خواستم کنترل قطع کنم ولی لچومه. نه فقط این هزینه من الان با دارم لباسه بردارم بیارم حقیقتش. به دست خدا ایمونه امونتی هم دست کنم هیچ وسیله من نیخوام برم. نه هیچ بیان صوبیه چیز چند بویاتی. یعنی در اتاقم قفلتی بازه بودم؟ که نه همش بازه. اگه وقتی وسیله چی داشتین این وسیله رو من بینین بیتو چون بخون واقعا نمیکنم با هزینه برم. درست. وسیله نه کاری باشون نارم تو خودت دوی مخور میگه نه اصلا کاری باشون نارم. وسیله من اگه وقتی مزان تو بیاره چیزش کنیم بیتو نه کاری باشون. باشا ادمینو شدم که نه دستم در چی دیهون ای تو نمیدونی تا. نه من تمیز. دیگه تازه جنده من بونگا بگم که اینش چردم بردارش میلیستش. بخشی یه لحظه. نه خواهش کنم. وقتی این گوگل باید آبشون چطوریه؟ بی زحمت هر دست روز یه بار آبشون. الو سلام خوبی؟ بخشی نام زمان تو بیام هونه بی چی دوش اومم نهامه گم ادزار 6 ماه بل ایگام همی بی زحمت بردارش من دیستتون بگویم قانمه کلیدم دیگه خمیان تحتیسونم بل مشتری پیدا بی انگار موافقتی گو مشکلی نارم با 6 ماه دست رو درد نکنم بی زحمت بردارش می لیست او دست کلیدم یا میسونم تید سلام علیکم خدا الان بونگای بیام خب یه قولنامه خیلی بنویسیم تیتون یه قولنامه خواستیم بنویسیم من تیتون باش ممنون خدا دیگه هر واقع خواستیم همون نامه مشکلی نه حالا تا مقرا ای اساسا من برم یعنی شما فقط یه لباسی با خاطره بری یعنی هیچی نمیدونم میخوام اساسا همین که این مهمین درست نه برام بله سی عوض بلام من بیمارستان کرمان خینو تزینه حالی بود نه خمام ما نیست الان کار کولن مدرسه درست مدرسه دیگه زنگ داشتن مدیر شو گفت تا زنگ بخرستو برای مسافر نمشکلی شیش یعنی تا عید بره تا عید هم مورد بخونه تا میخواد خدا بزرگ انشالله که موفق بید الان برم همون مسیل واصل میارم هم یا بونگا هم که قولنامه شو بنویسیم خب فهمیه چه فقط دعا کنین سی دوی میچشیم انشالله خدا شفاش بده ای اپراتور من خوازم بستان سی میریم بیتیم مخواست و من فیلم بیجاره مشکلی نیست تا خود فیلم بیجاره چون من دخوام برای او رو خدنی تر بیابم کرمان خبرت فیلم رو روستا دیر مشکلی ناره تا هم میره وقت نه مشکلی نره کاری باش نرم از راحت خب بخش گوه وقتی یه چی باش به سلام من ادا ایران مدام لواسه میارم امرایام کو بونگا آی کیه یا آقا نادریه با یا آقا حسین پور شریکین باید اما بونگاشون هم اینه همین سال فلکه کار میاره درست بله باشه چشم جون تو و جون ایهون نداره باشه با تا بیننده نخواهی بیننده عزیزم با همه تو خواه که اول هستی دویم خیلی دعا کنیم دومشم واقعا دلم سی تو تنگی بود امیدوارم که از دست من ناراحت نبود من وظیفه ما انجام دام دیگه آموزنم انشالله برای سراغ لیلا و بچهش حالا این مدتی که نیستم ده حلال کنیم با اجازه همه تونه دوست دارم با اجازه همین دعا کنین سی مارد با اجازه سلام
برای مثلا قدرت عزیز بخش اربریتی و مدیر درامشی هم تنگی بود آخه کنیم داریم چیش نه برای و محسن گم مشکلی نی همورا و خوشی با اجازه خدا حافظ خدا دیشه شفا بده. بعد خدا همه چی مرده همه چی بکر رسیم ما خدا خیرش چقدر هم منظم بی چقدر ترتمیزه خدا خیرش خدا ما شمس بعد نمونه زمینه یعنی دیم سیچی این موضوع نسیمون نکن موضوع این مهمی یه زندگی نخو خراب کنه یعنی خاطر بگنه دیگه خوش سیچی سیمون نگوی به لاله سر بگو چا سهر داشتی بگو چا بچه داشتی پفشین چشمی کاره کرده همه دیش هم نخوبیه چشم بگو بچه سایو الان باید برم دنبال کارهای دین اولی مطمئن اون دیگه اینا قول نکنم برم لباس علمی بیارم و برم دنبال بچه بگردم هر طوری هر جایی که او هم باید برای زیر زمین هم باید برم به جورم شد بچه سوا کوچمر تو بچه نباید میکوچه من اینقدر بدبختی مقصرش منم اما وقتی دستم خالی بیچاره نوشتم که کار رو بکنم باید یه چی بومی دستم یه جایی بترسم اجاره بشه
همون ماشینی داشت، اگر ماشین همون میفرست این همه بدبختی نیکش. خدایا خود کمک. خدایا خود کمکی. ای خدا خود رحمی بکشیم. چاره ای ندارم. یعنی باید همین الان که رحمی از همین را باید برن دنبال کارش. همین که تیدهی نرم، همین که قرورم سرم نبود دیم یکی نخوام ایگو باز زیر دست مو بود هر چی بشیگم دا بلان که این زده زندگاه ما را این دنبال زندگی مو ایگو نه نونو چی گیری داره چی می این ماجرا دیمنه که منو ول میکنه. اما یه چیشم تجربه سیچه راستش هم نیگو سیچه نیگو که بچه لیقت بدبختی کشین حتی بگو زینه مردم ازی آغازش دیوار دی کشتی جیستش را پوینی یه چه کاریه یه چه برنامه تی خود. آی سرمست با اجازت اول بریم یه قولامنه بنویسم که خیالم راحته بعد بریم همه را لباسل نبیارم برم پی بچل بگردم چاره این نارم. یا آی سرمستم یه بتافرم امانت داره بزنم کنم